جیرم اسمم ناکام مونده به چشم دنیا نه تلنوبی نه؟ نه نناده بورد کره ایدی؟ میخوام بیرون شما بکن بود اصلا به خوبستان بود خوابی گریوستان بالا میخوام ترس مردم بیا میخوام با بیرون نه اونجا نه اونجا نه اونجا نه باش تو برو خیلی حواست تو به نبود همه یه دولارم تردد بکنیم همه پیاده خبره؟ ها یا با ماشین بره ها؟ یا با ماشین بره مثلا این چه بزرگ نمونه بالا؟ نه به وقتی مسافرش بیکاره خوشیه من آور زمان که این طرف فیلم بگیره وسیله چی داری؟ هرچی داری بتا با هم بازی وسیله چی داری؟ برو بیا تا با هم بازی کنی نه از اون چیزا آره اون برای من یاد دید دوزد برو تو اتاق خواب این بر پیش بابا لینا مامان دست چپ دست راست رو بلدی بخونی با من بعد بابا با تمرین کنی بگو دست چپ لینا کدوم دست راسته نه اون دست راسته کدوم دست چپته دست چپ بیا بالا نه دستات پایین بیا آوردم دست چپ بابا دست چپ دست راست باش کدوم چپه نه کو دست چپه کو دست راست راست آورد برایش اشتباه بود نه کو دست راسته خطا اولش نبیردی راست درست کن بچن درست کن کو مامان دست راسته نه نگاه کن مامان نه با من دست راست دست چپ دست ها بازه باز خدا سلام انگوش دستا مشت دستا بیو دست چپ کن چپ خودت بگو کدوم دستت چپه پاشو این راسته آفرین این چپه حالا کو دست راست کو دست چپ کو دست راست کو دست چپ کو دست راست کو چپ خب پاشو دست چپ پاشو باز کن دست چپ پاشو تا اول دست چپ و راست رو پاشو یاد بگیر پاشو دیدی برات خوراکی گرفتن برات چی؟ کسی نمیخورد شما رو خودت منظورت چیه؟ مکانی که اینجا نیست خب پاشو دیگه برات وسیله نمیگیرم پاشو دست چپ دست راست دستا باز خب دستا مشت میچرخیم با یه انگشت دستا دیواره دستا مثل دیواره میخونم باز دوباره خب بیا خب بیا اینجا
لنا این چه رنگیه؟ نه بابا فکر کن نگاش کن اگه این زرده این چه رنگیه؟ آفرین خب این زرده حالا این چه رنگه؟ نه سبز قرمزه بگو قرمز اصلا انار رو ول بکن این چه رنگه؟ لنا این انار نیست بابا چه رنگه؟ این چه رنگه؟ این چه رنگه؟ چه رنگه؟ قرمز حالا با هم میگیم آبی بلش کن آبی قرمز سبز زرد نارنجی بنفش آبی کم رنگ خب حالا رنگ قرمز رو بردار بذار اینجا قرمز اینجا از اینا بردار خب بذارش روش آفرین حالا رنگ آبی رو بردار بذار سر جاش خب آره حالا رنگ سبز رو بذار سر جاش حالا رنگ بنفش رو بذار سر جاش بنفش آفرین حالا رنگ نارنجی رو بذار سر جاش رنگ زرد رو بذار سر جاش رنگ آبی کمرنگ رو بذار سر جاش آبی کمرنگ خب حالا رنگ نارنجی رو بردار یه دونشو نارنجی بنفش رو یه دونشو بردار بنفش آفرین آبی کم رنگ هم بردار زرد رو بردار قرمز رو بردار قرمز تو باید بگی کدومه قرمز لنا قرمز همون که دوست داری رنگ مورد علاقه قرمز آفرین میخوای چی کارش کنی؟ گفتی دو تا تخم مرغ صبحونه خوردی؟ وای بفرما خوشگله؟ آواره خب بیا بشین همون رنگار روشو باید بگی بعد بکنی بیا بذارش اینجا این چه رنگه؟ آفرین این چه رنگه؟ لنا نمیذارم بخوری این چه رنگه؟ این نه بابا آبی نیست این قرمز این چه رنگه؟ آره این چه رنگه؟ چه رنگی؟ بابا مگه نمیخوای کیکتو بخوری ولش کن اینا رو این دیگه تموم شد این چه رنگه؟ این کوچولوه چه رنگیه؟ آفرین بعد میگم اشتباه چیندی یا درست چیندی قبل اینکه اونا رو چیز کنی اینا رو بگو چی هم بعد انجام بده بیا اینا رو بگو یه بار دیگه اینا رو بگو این چیه؟ دایره آفرین این چیه؟ نه مثلث
خب این چیه؟ محکم بگو. خب این چیه باز؟ بعد مستطیل محکم بگو. آفرین دخترم. خب سری بچین ولش کن پرهنگ زمان کن. سری بچین زود باش. مثل چیه؟ زود باش. سری عجله کن بچین. میخوایم بریم. آره میخوایم بریم تو باغ. آره. بچین سری بازی نکن باش. آفرین نه سری بچین. کجا تو خیابون؟ آمبولانس دیدی؟ ماشینا لیگان ویژه و اینا ندیگه بابا چقدر پلیس و اینا اینه چشونه گم مریض ها آمبولانس ما باشه اما یه آمبولانس ما برای مرده بیاره یا پیکنم مورد اورژانسی بیاره آمبولانس رو دیدی ترسیدی؟ خب بچین سری بچین ماشالله لینا خانم سری همونایی که تو دستت هم بچین زود بس بعدیش بچین سری همه شو بردار هرچی نارنجی بردار بریز همینجا برو بردار بچین کیکم بخوریم چایی قوی بشیم جون لینا خانم نه شکل لینا مامانت رفت کجا کی میاد باشه الان میاد گفتم کبریت ها کجاست؟ کبریت آره دیدم تو بازش کردی؟ ای دختری تموش بیا دست نکن وسایل چیه لینا؟ چیه بابا؟ چیه؟ لینا چیه؟ خوبه دیگه خوبه لینا چیه بابا؟ خودی که این همه نمیخواد این زنگ رو بزنی بیا برو پیشش تا
خوبه؟ سلام خوبه؟ چی کردی؟ ما رفتم تبر بزنیم در شام شما هم تو اسپریسو ایدی؟ یکی داره اینش کنه آمدسونه؟ نیام که متوجه نبودی خب؟ ولی وجدانم عبور نکی به تا شیستم آمدسونه؟ اسپری خوش بکنم ماشی؟ نه خونه ماما اون خریده رو کی اینجوری کرده؟ چرا؟ کاسری اشتیاسی خیلی سرش کنی ایو بو به نظرم یکی منم نیست ها؟ درشه دارم ای طورشه دارم ایو بو اما نه اوتوری اگه یه اینه کنیمش ایو بو یادش شدش ها ایو بو بیدی واسه یه خلال دندونی بجورم همه خلال دندونی چه کردی تبردن؟ هیچی آقای زنگ آقای حیدری گو اگر میای با باقری نمیزنیم گو وقت که برم سو پیشینه بگیرم صبح برم سو پیشینه بگیرم او ایا جانم تمش بگو آدمی که الان حال ناره بیا الان نیرسی بیا صبح خواب هیئت چطور انجام بده؟ مشغولم واسه که چه؟ گو بینتون اختلاف سیانی میکنیم دارش میکنی مامان جان آب داغه نه آب داغ میخوای بخورم ایدی ببینم من چه کردی با دلم و ایزمه هیچی چند دقیقه با هم بازی که ها؟ یه چند دقیقه با هم بازی که دیدم اصلا گوش نیه زیاد میکنه چه کردم؟ هیچی کنه مامان چی کار میکنی؟ بگو جواب بده چی کار میکنی مامان؟ من خیلی برسه آقا همه دیر رو بیر امروز هم خود نمیتونی برد خیلی کار داریم نه تو ساخته رو بینه دختر که بیزر بینه چیش کنم؟ نه او خود مسئولیت رو کردیم نه کم انجام شد براتون بله چه کردی؟ شکایت قرار خبر کنه منتظر شم خب هیچ مدرکم به دست نآورده؟ گو یه چیزی از سرنخلی دارم خب که باید مطمئن بوم حالا دیگه قرار خبر کنه اما 2 روز منتظر شم حالا دیگه تا امروز دیگه خبری نبیست و بیرم سراغش بینیم چه دست دارم کنه تن گرفتن نآورده نه اختیار داری نه با گل توی جناب خوبه لا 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 لا
ای گل دینی خوابای خوش ببینی روی ابرا بشینی لا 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 الو بهار سلام بله ساعت 5:30 5:30 بیا برو شرایط هم بیا خداحافظ ایدی پرسیده نه؟ نه نه چی کنه؟ گوشی فیلم کارتون ایدی چوبی؟ ها چوبی؟ بعدن
احتمال درگیری هست بین ایران و آمریکا. آبی؟ خب از اون ور اروپا دوستا شما کمک چه؟ از اون ور اروپا چیه در مورد خروج سرمایه و پید از ایران این مثلا مستران دارن پیدشون رو خارجی کنه از ایران. بعد ببینیم بکن خود استفان از کشور اروپایی تروریست ساخته. از این طرف هم خود سپانم؟ نهادش هم خب از این طرف هم آمریکا به خاطری که خب از معترضین حمایت کنه و هسته‌ای از ایران بگیره اورانیوم و اینو خواه با ایران جنگ بده تمام تحصیلات شمارات رو داخل خرید کنه. فکر نکنم جنگ رو شاید هم نه. عقب نشینی که این کار بود دروغی یعنی هم کانادا شونه دروغی. من کردیم بود پیداشو کردم آقا؟ ممنون دست تو بیا کدش؟ ماما نه اینجا مو میگیره باید بزنش بالا باید چکار کنم؟ اما اون طرف ها رو برو از اون برده بالا نه از اون برده بالا ماما ماما دست نزن ماما ترسیدم من ندیدم که دست تو بشونی نه باید این دست تو بشونی دوباره از او برو پایین دست تو بشونی